سلام به فالوورهای عزیزم. امروز اومدیم با هم ببینیم دریا آبش از کجا پر میشه و چجوریه که اینجا آب تمومی نداره. ولی اینجا مشاهده میکنیم یک جویبار خیلی قشنگ و زیبا که قایق فلزی پوسیده فکر کنم مال پرتغالی ها هم باشه اینجاست. همونجور که مشاهده میکنید این آب از زیر فرسنگ ها سنگ بیرون میاد و از دل دریاهان نازنین وارد دریای خلیج فارسمون میشه. مشاهده میکنید قطره قطره جمع گردد وانگهی دریا شود. جویبار کوچکی سالی میبینید یه دریای عظیم و جویبار پر کرده. امیدوارم این جویبار همش باورجا باشه. مرسی.